Hi, my dear friend. How are you? Today, at the request of our friends from Russia, I would like to show you the Zist Khavar passage. Zist Khavar commercial complex of Mashhad is considered as one of the best shopping centers in the spiritual capital of Iran. Address of Zist Khavar Mashhad: Holy Mashhad, Dr. Shariati Square, the beginning of Sangi Street, Zist Khavar. This shopping center is located in the center of Mashhad and near the shrine of Imam Reza A.S. You can easily come to this shopping center by subway or bus. This complex has 15 floors, 4 of which are commercial and suitable for buying all kinds of goods you need, including Mashhad souvenirs, and also has a cafe, restaurant, and parking lot. Come with me to show you this commercial complex. Thank you for watching my videos and supporting me by liking and subscribing. I love you all.
ببینید دستگاه ما 3 تا تیغه داره. تیغه اولش آسیاب تمام مغزیجات رو باش میتونید انجام بدید. همین تیغش آب میوه‌گیری هم هستش. میوه‌های آبدار مثل انار، انگور، هندوانه، طالبی، پرتقال، حتی یخ حالت یخ دربشی باش میتونید پر کنید. همین تیغه برای ارزان خدمت شما کتلت، شامی، کباب، پوره سیب، سیب زمینی، پیاز هم میشه زد. تیغه بعدیش تیغه ارزان به خدمت شما که اسلایسه، برای اسلایس چیپس، شینسل مرغ، کالباس، سوسیس، قارچ، کدو، کلم، حویج و همه سیفیجات. تیغه آخر تیغه خلالیشه، برای خلال کردن پیاز و خلال رو قیمه ها، پیازداغ، سیرداغ، ترشی، مربا، سالاد و چرخ گوشت مرغ و ماهی برای ناگت هاتون. ببینید باز و بست دستگاه هم خیلی راحته، هیچ پیچ و رزگاه و جوشی داخل دستگاه به کار نرفته، خیلی راحت باز میشه. اینم به صورت کشویی، اینم کشویی باز میشه. همه قطعات قابل شستشو، ضد زنگ، ضد آب توی ماشین ظرفشویی میتونین قرار بدین. رنگش کدر میشه، این دوباره برمیگرده سر جاش. دقت کنید تا ته بیاد. اینم میگذاریم یه تکون باز، اینم یه تکون میدیم این باز میشه. تمام باز و بس همینه. نگاه چقدر راحت رو هر سطح صافی، چوب، سنگ، شیشه، فلز فیکس میشه. این دیگه تکون نمیخوره تحت هیچ شرایطی تا زمانی که شما کارتون تموم بشه. خود بدنه دستگاه مواد پلیکربنات ساخته شده، نشکن، مواد غذایی داغ میشه باهاش زد. جنس تیغ ها هم استنلس آلمانی لیزریه. اینا یک شب تا صبح توی فریزر مثل روز اولش میشه. جدا از همه اینها گارانتی بی قید و شرط تا 3 سال هم خود تیغ ها داره. 290.
for your kind comment and thank you for liking and subscribing. مراقب خودتون باشید. بای.